گوش کن ای جان من تا این سخن یادت نره، قصه تاریخ این خاک کهن یادت نره، داستان راد مردان وطن یادت نره، در کنار بسترت گپهای من یادت نره، گرچه انسانی ولی آدم شدن یادت نره، قیمتی از هر طرف دیدت درایی می کند، دلار و کلدار هم قدرت نمایی می کند، با غریبان زندگی هم بیوفایی می کند، هر کجا پا میگذاری زنگدایی می کند، کودک لب تشنه آن بیوزن یادت نره. روز و شب دیدم که طفلان در فغان افتاده بود، از خیال نازکشان رنگنان افتاده بود، گویا سنگ ستم از آسمان افتاده بود، طایر بی بال و پر از آشیان افتاده بود، داستان ناتمام فقر زن یادت نره. ای وطن تو زادگاه مردم داناستی، یک دمی بر خود نظر کن از همه بالاستی، زادگاه جامی و خوشحال مولاناستی، از سنایی و عطار و بوعلی سیناستی، این زمان آوارگان بی وطن یادت نره. سالها ما در نفاق خیش وحدت کرده ایم، در ره بربادی خود سخت خدمت کرده ایم، دشمن خود را به خاک خیش دعوت کرده ایم، گردن خیش را به پیش هر کسی پت کرده ایم، کشمکش های درون انجمن یادت نره.